کتاب دیوار هستش به نام قربانی. امشب بر آستان جلال تو آشفتم ز وسوسه الهام. جانم از این تلاش به تنگ آمد، ای شعر ای الهه خون آشام. دیری کان سرود خدایی را در گوش من به مهر نمیخوانی. دانم که باز تشنه خون هستی، اما بس است این همه قربانی. خوش غافلی که از سر خودخواهی با بندت به قهر چه ها کردی. چون مهر خویش در دلش افکندی، او را ز هر چه داشت جدا کردی. دردا که تا به روی تو خندیدم، در رنج من نشستی و کوشیدی. اشکم چو رنگ خون شقایق شد، آن را به جام کردی و نوشیدی. چون نام خود به پای تو افکندیم به دامن دام ننگ. آه ای اله کیست که میکوبد آینه امید مرا بر سنگ. در عطر بوسه های گناه آلود رویای آتشین تو را دیدم. همراه با نوای غمی شیرین در معبد سکوت تو رقصیدم. اما دریغ و درد که جز حسرت هرگز نبوده باده به جام من. افسوس ای امید خزان دیده، کو تاج پرشکوفه نام من. از من جز این دو دیده اشک‌آلود آخر بگو چه مانده که بستانی. ای شعر ای الهه خون آشام، دیگر بس است این همه قربانی. نام شعر بعدی که از کتاب دیوار برای شما میخونم برگور لیلی هستش. آخر گشوده شد ز هم آن پرده های راز، آخر مرا شناختی ای چشم آشنا. چون سایه دیگر از چه گریزان شوم ز تو، من هستم آن عروس خیالات دیرپا. چشم من است این که در او خیره مانده ای. لیلی که بود؟ قصه چشم سیاه چیست؟ در فکر این مباش که چشمان من چرا، چون چشمهای وحشی لیلی سیاه نیست. در چشمهای لیلی اگر شب شکفته بود، در چشم من شکفته گل آتشین عشق. لغزیده بر شکوفه لبهای خاموشم، بس قصه ها ز پیش و غم دلنشین عشق. در بند نقش های سرابی و غافلی برگرد ای لبان من، این جام بوسه ها از دام بوسه